مامان بزرگ مامان بزرگ، کمرم خیلی درد داره. صبح دردش کمتر بود اما الان زیاد شده. میشه برم پیش دکتر؟ آره همین الان به حمزه زنگ بزن و بگو بیاد دنبال تو، ببرت تو رو دکتر. نه چه نیازی حمزه رو اینجا بکشونیم؟ اینا دردای کوچیکن، همیشه میان و میرن. من میبرمش پیش دکتر، به همین بهونه داروهای فشار خونمم میگیرم و میارم. خواهش میکنم به حمزه خبر ندین، الان الکی نگران میشه. تا چند ساعت دیگه ما برمیگردیم. آره باش بریم. باش. آره برو عزیزم. چی شده؟ خوب نیستی؟ فقط یکم مونده. میتونی بری نه؟ راپلا کم مونده. مراقب باش. یواشتر. اینجاست. همین دره. برو تو. زنم و من تنهایی چطور برم؟ این چه حرفیه میزنی؟ اون جلوی من چطور حرف بزنه؟ حرف نمیزنه. برو، من اینجام. برو. آفرین، برو. اومدم دیگه. چه خبر؟ حاله؟ تو؟ آره. با کی اومدی؟ خودم تنهایی اومدم. تنها؟ تو نمیتونی تنها بیای. الو پسرم. حمزه؟ پسرم، من به دیدن دوستم اومدم اینجا، اما اون خونه نیست. اینجا خیلی نزدیک به محل کارته. حالم خیلی بد شده و نمیتونم خودم به خونه برگردم. تو نفسم داره بند میاد. تو فوراً میتونی بیای؟ آره، من همین الان آدرس رو برات میفرستم. باشه، زود بیا. چند کلمه حرف دارم بعد میرم. دیگه چه حرفی داری؟ اینجا دم در. ببخشید. بیا داخل. نه، در رو باز بذار. تو بشین، من برات آب میارم. نه من هیچی نمیخوام. همینجوری خوبه. بشین. نه خوبه. میخواستم حرف بزنم. دارم میشنوم. زودتر بگو. چی شده مامان؟ چی شده؟ شما حالتون خوبه؟ دستمو بگیر. به من قول بده هر اتفاقی بیفته دست منو ول نمی کنی. حتی قسم بخور. من قسم میخورم که دستتون رو ول نکنم. خب چی شده؟ شما خوبی؟ با من بیا دیگه. مامان چی شده؟ کجا؟ من نمیخوام این حرفا رو تکرار کنم. حاله، اگه من نامزدی به اسم شفق داشتم، پس تو هم نامزدی به اسم حمزه داشتی، اما بازم ادعای عشق و عاشقی کردی. تو ازدواجم کردی و این واقعیت نیست. تو برات سوء تفاهم شده. ازدواج من با حمزه یه اتفاق ناگهانی بود. تو شنیدی؟ این ازدواجی که با این همه محبت و فداکاری کردی رو داره اتفاق ناگهانی میگه. میشنوی؟ خورم. من برای این توضیحات نه زمان دارم و نه توانشو.
تو سمینو ول کن. از زندگی اون برو لطفاً. این نامزدی رو زودتر به هم بزن لطفاً. من پیشت التماس میکنم. لطفاً برو. تو پسر یه مادر مهربونی. حال خوبی؟ بیا بشین، اینجا بشین. لطفاً از اینجا برو. میدونی حال ما آدم ها وقتی ناامید میشیم، پس هوایی که نفس میکشیم هم فکر میکنیم دشمنمونه. از همه چی خیلی بدمون میاد. حتی میخوایم هر کسی که میخنده خنده هاشو ازش بگیریم، چون ما خودمون غمگینیم. اما وقتی انسان خوشحال میشه چی؟ پس همه چی رو واضح و به طور درست میبینه، مگه نه؟ من قبول دارم توی نفرت و انتقام از تو من کور شده بودم، اما وقتی توی چشمای سمین برق تصویر خودم رو دیدم، اون وقت فهمیدم این اتفاقا باید میافتاد. حاله من تو رو بخشیدم. هاله! حمزه نه، تو بهم قول داده بودی که هیچ وقت دستمو ول نمی‌کنی. این دوتا رو بیخیال شو، بذار با هم دیگه تنها باشن. زنم و مراقب حرفی که میزنیم باشین. حمزه تو رو جون من بیا بریم خونه. همه چی رو دیدی. میخواستم همینو بهت نشون بدم. حمزه من خودم نیومده بودم. منو زنمو آورد اینجا، اونم به زور آورد. اصلا من نمیخواستم بیام. من اینجا تنها نیومدم. من که الان دلم میخواد همه یه محله رو اینجا جمع کنم تا تو رو اینجا سنگسار کنم. همینجا پیش این آدم بمون. بریم حمزه. بیا بریم پسرم. بیا بریم. حمزه من خودم نیومده بودم. حمزه قسم میخورم خودم نیومده بودم. حمزه من اینجا تنها نذار. حمزه من خودم نیومده بودم. حمزه زنم. حمزه وایسا عزیز دلم. مامان، این دوتا چه ارتباطی با هم داره؟ آره عزیزم، اونا همیشه ارتباط داشتن. همینو میخواستم بهت بگم. حاله بس منو خیلی دوست دارم مامان. بس کن عزیزم. بریم خونه. تو سویچو بده به من میرونم. بشین. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون DDTV تماشا کنید.